خب دوستان سلام، خسته نباشید. خواهرم و دامادمون همشون آرزوی مبارک باشه، شاد باشین، خوشحال باشین انشاءالله. قضیه زرد نارنجی بوده دهده سلام سفریه عرض میشه و در بخش الله ممنونم، سپاسگزارم. رهلنه واحد مسجد این قسمت هم شما عزیز و حوزه سنگ نوازش میده. دستها درد خدا زندگی میکنن و از این زیبیننده ای رو نوازش میکنن برداری کار میشه و ندیده میدم اولین بار اینجا مشاهده کردم و خودش رو داره میتونه متوجه کنم. و متاسفانه جا معمولا معروف از وجود هستن که این شهر وجود خب دوستان سلام، خسته نباشید. امید که حال احوالتون خوب باشه و در این روز خجسته حال احوالتون خوب باشه و با ما همراه باشید. امروز عید سعید فطر هستش. بعد از یک ماه روزه‌داری امروز دیگه تعطیل رسمی هست در ایران و داریم به اتفاق خانواده داریم میریم به ارومیه برای دیدن خانواده و در واقع خواهرم که در ارومیه زندگی میکنه و خواستم این هوای زیبا، جالب و بسیار تمیز و خنک رو با شما عزیزان شیر بکنم که واقعا هوای بسیار مطلوب و جالبی هستش. تو این هوای خنک من هم یک چند دقیقه رو واسطادم که یک استراحتی بکنم و یک چایی رو میخوام بخورم با عزیزاتون و کم کم خب بریم و ادامه راه رو بریم و هوای خنک و چای داغ میچسبه و امید که شما عزیزان هم با این ولاگ با ما همراه باشید و به شما عزیزان هم خوش بگذره. جای همه شما عزیزان رو خالی میکنم، به خصوص در این فضای بهاری که 2-3 روز اینجا بارون اومده و بعد از این بارون هم قشنگ این آب هوای خنک حدوداً 11 درجه بالای 0 سانتیگراد هسته و همه جا سرسبز، کوه‌ها، دشت و دمن. مخصوصاً کشاورزای این منطقه هم به صورت دیم گندم کاشتم و معمولاً در فصل بهار در این قسمتی که شما عزیزان مشاهده می‌کنید در جلوی حالا روی ما در واقع دور هم شما می‌بینید اون قسمت‌ها معمولاً سبزی‌های کوهی و دنبلان که در واقع مخصوص آذربایجان هست، به خصوص شهر خوی که انشالله ولاگش رو در فصل خودش در ماه خودش تقدیم حضور شما عزیزان خواهم کرد. امیدوارم که خوش بگذره، با ما همراه باشید، بریم و با خانواده همراه باشیم. بچه‌ها نشستن خانک داخل، منم چایمو بخورم و بریم و سلام دوستای گلم، خیلی خوش اومدید به ادامه ولاگمون. حدودای 5:30 رسیدیم ارومیه
گفتم که ما دیدنی هم نیامده بودیم. امروز برای ما 2 تا عید هستش، با شیرینی زیاد بخوریم، آجیل اونجا چیزم باید زیاد بخوریم. الان خونه خواهرم هستیم، دامادمون، خواهرم و اجازه میخوام که خب این در واقع از خوردنی هایی که هست براتونم یک فیلم بگیرم. در واقع اینا آجیلا در واقع شیرینیات و اینا. بعد خلاصه خواهرم و دامادمون که در واقع خوش اومدن به این ولاگ و ما در خونهشون مهمون هستیم. اینم خواهرم هستش. خواهش میکنم انشالله که عبادات و طاعاتشون همه قبول حق باشه، سال نوشونم سال خوبی باشه براشون انشالله. ما برای همشون آرزوی مبارک باشه، شاد باشین، خوشحال باشین انشالله انشالله. و گلایی که خواهرم پرورش میده خیلی گلای خوبی هن، خیلی دستش خوبه، مثل خانم من که همیشه با گلا خیلی صمیمیه و اینا گل سنتی عروس هستش که در واقع خیلی وقتی که ما بیشتر از اینا نمیبینیم. و اینم از گلای دیگه که خیلی گلای جالبی رو داره و گلهای کاغذی زرد، نارنجی و قرمز و صورتی که انشاءالله به صورت مفصل من براتون فیلم خواهم گرفت. سلام دوستای گلم، امید که حالتون خوب باشه. بعد داریم کم کم امروز روز دومه، امشب رو خونه خواهرم موندیم و امروز اومدیم که یه بازاری سری بزنیم ببینیم بازار چه وضعی داره. و امروز اومدیم بازار ارومیه، میخوایم بگردیم ببینیم چه حال هوایی رو داره اینجا و بازار ارومیه به چه شکلیه. من تا به حال تا اینجا اومدم ولی این سری میخوام ببینم اینجا چه جوریه. بوده دهده حالت سنتی بودنش رو حفظ کرده و یه لذت خاصی رو تو اون بازارگردی ها مخصوصا بازارهای سنتی میده که میشه شما عزیزان تشریف بیارید و در واقع در قسمت های از این بازار هم خریدهای مختلفتون رو بکنید، مخصوصا اونایی که شهرهای بزرگ هستن و وقت ندارن و نمیتونن خرید بکنن، میتونن با مراجعه کردن به این نوع بازارها چیزهای سنتی رو، قدیمی رو پیدا بکنند و برای خودشون خرید بکنند. امروز روز دوم بعد از عید فطر هستش که تقریبا از سر جاها تعطیله، ولی خب باز مغازه هایی رو میشه پیدا کرد. جو تصمیم داریم که خواهرم مقدار خرید داشت. اینجا سلام علیکم یارون میاسست یخصد میشنم برای الفچیم بعد او رهده بلا bu حد با اندازه دردرده برده آره با اندازه دردرده بله اون رهتن الاخته چه رنج شاد دیگه شخته مهده زحمه
باز اینجا اصلا هست زیبایی خاصی رو بازار داره. میموری Kijk oğlum. آینه هم از مسجد اعظم ارومیه که در این قسمت شما عزیزان مشاهده می‌کنید و این از بازار حاج ابو بازار خدمت نگدند تقریبا. دوره صفویه ده. دوره صفویه بله. الله زار ما سلامت و لطف انشاءالله. هم در قسمت میوه و خریدار عرضه میشه و در بخش دیگه میشه زیبایی های این بازار رو مشاهده کرد. در این قسمت هم لبنیات و تخم مرغ های محلی ارائه میشه. شهرهای مختلف دارن. بله شهرهای بله مدل جلاله. سلامت و لاس inşallah. Memnunum. Sipasgozar lütfünüzden. Vallahi aziz tolid elisiz da ya burada tolid olurik. Aha bak Kürdistan'da tolid olacak. Selamet olasın. Memnunum. Teşekkür. Sağ olasın. Yorulmayasınız. Yaxşısınız inşallah. Adam rəhlənə və xasiyyətlər şəri bir tərəfə heç rəhlənə vaxladım çək eləyir. Bəli, sünnətidir bəli. و اینم بخش‌های مختلفی از مسجد قدیمی که داره در این قسمت هم بازسازی میشه و شما عزیزان مشاهده میکنید و زیبایی خاصی رو به این منطقه داده. اینجا هم راسته نقره فروشان این بازار هست که شما عزیزان مشاهده میکنید که به این زیبایی جلوه خاصی رو به این بخش داده است. قسمت از بازار خاصی رو داره. رو به این منطقه میده. چه خبره و چه کارا میشه کرد. همگاه بردن جدقا بردن درون بودم من جیم جاتم. دوستان بعد از بازار ارومیه که بخش سنتیش و بخش در واقع عطارانش بود داریم از خیابان باکی ارومیه به طرفهای
تقریبا قسمت‌های بازارباش می‌بینیم که اگر امکانش بود برامون از قسمت‌های مسجد در واقع همون سه گنبد هم براتون من فیلم بگیرم، یه بخشی از اینجا رو با هم مشاهده می‌کنیم. شما عزیزان ببینید اینجا هم خیابان به سطح یک ارومیه هست. میریم تا به قسمت‌های بازارباش نزدیک بشیم و این قسمت هم شما عزیزان مشاهده بکنید. ارومیه شهر خوش آب و هوا با دریاچه ارومیه و منطقه بندش بسیار اهمیت داره از نظر استراتژیک و بله خیلی منطقه بسیار زیبا و خوبیه، خوش آب و هواست، مخصوصا در تابستان ها میشه اینجا روش حساب کرد و برنامه‌ریزی کرد برای گشتن و در واقع منطقه رو ببینیدم و ازش لذت ببره که شما عزیزان گلکاریاش هم اینجا میبینید که از شهرسازی هم بهش خوب رسیدم و قابل قبوله و بریم ببینیم شما عزیزان دیگه چی مشاهده بکنید. از قسمت خیابان راهنمایی اومدیم کوچه سوم میپیچیم و دقیقاً این موزه سنگ سه گنبد دقیقاً روبروی ما قرار گرفته و شما عزیزان میتونید به این ترتیب تشریف بیارید و مشاهده بکنید. ببینیم و برگردیم قسمت موزه سه گنبد رو که به این ترتیب زیبایی خاص خودش رو داره و چه خونه های قشنگ و شیکی رو میشه اینجا مشاهده کرد. موزه سنگ سه گنبد در این کوچه قرار گرفته، کوچه بسیار زیبایی که چشم نوازه و خیلی زیباست و واقعا چشم هر بیننده‌ای رو قشنگ نوازش میده. خونه زیبایی خاصی رو به این منطقه داده و این کوچه رو با هم بریم و مشاهده کنیم و این هم قسمت موزه سنگ سه گنبد که به این زیبایی متأسفانه درب اصلیش بسته شده و ما از اینجا مشاهده می‌کنیم سنگ‌ها رو که به صورت خیلی جالب اونا رو گذاشتن داخل باکسایی که نگهداری بشه از سنگ و باد و باران این چیزا و بریم قسمت‌های مختلف این موزه رو ببینیم. چقدر جالب و خونه‌های زیبایی هم در این بخش در این منطقه قرار گرفته. خونه های اینجا هم یه بافت زیبایی برای خودش داره که واقعا لذت بخشه، خوش به حال کسایی که توی منطقه زندگی میکنن و از این زیبایی ها هم لذت بصری خاصی رو دارند. این ترتیب شما عزیزان مشاهده میکنید و این منطقه زیبایی خاص خودش رو داره و شما عزیزان مشاهده میکنید که این منطقه برای خودش خیلی خیلی زیباست و این گنبد و همینطور سنگ‌های مختلفی که از دوره‌های مختلف مونده اصلا یه عظمت خاصی رو به این منطقه داده و زیبایی خاصی که چشم هر بیننده ای رو نوازش میده. امید که یه روز اینجا باز باشه و بیاییم و به صورت کامل موضوعی رو باز رو فیلم برداری بکنیم. خونه هم باز به صورت نمای سیمانکاری شده با نقش و نگاه خاص خودش فیلم برداری کار شده و با زیبایی